بسم الله الرحمن الرحیم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله و علی آله و اصحابه اجمعین و من تبعهم بإحسان الی یوم الدین. دوستان عزیز، بینندگان گرامی، السلام علیکم و رحمت الله و برکاته. ما در رابطه با قرآن و جهان صحبت میکنیم. دوستان، مسائل قرآنی خیلی مسائل مهم و شیرین و دلچسبی هست که ما مسلمانان باید قسمی که به قرآن کریم ایمان داریم که این کتاب الهی است، باید با قرآن کریم انس داشته باشیم، با قرآن کریم محبت داشته باشیم، با شنیدن قرآن، با تلاوت قرآن، با مطالب قرآن، به تعلیم قرآن، به علوم قرآن، به همه چیز باید ما علاقه خاص داشته باشیم. وقتی که مسائل قرآن یاد می شود، باید ما یک احساس دیگری در وجود ما باید به وجود بیاید، یک احساس خوبی بیاید، چرا که ما با کلام الهی تعامل داریم، کلام الهی را میشنویم و از چشمه های سرشار از خود را بهره‌مند میسازیم. پس دوستان عزیز، قرآن کریم را درست بفهمین و درست مسائل قرآن را درک بکنین و بیشتر اوقاتتان را با قرآن داشته باشین. ما در درس گذشته یا نشست گذشته یک مسئله را خدمت شما دوستا بیان نمودیم که یکی از مسائل قرآنی است که او را به نام ثوابت القرآنی یاد میکنن. مسائل ثوابت قرآنی یعنی دو هیچ شک شبهه نیست و قابل اجتهاد نیست که صحیح است یا صحیح نیست یا کم و بیش است. مثلا از جمله ثوابت قرآنی مسائل ایمانیات و اعتقاد هست. همه مسائلی که به عقیده ربط داره، به ایمان ربط داره، او از جمله ثوابت است، یعنی دو اجتهاد نمی شود. دو دیگه آدم تفسیرهای جدیدی کرده نمیتواند. مثلا از جمله ثوابت قرآن کریم وجود خداوند هست، خداوند متعال یک ذات است و خالق جهان هست. وجود فرشتگان هست با نامهای مختلف، وظایف مختلف. وجود انسان ها هست و جنیات هست و روز قیامت هست. روز قیامت هیچ کس خبر نداره چه وقت هست، چه وقت صورت میگیرد. این را بدون خداوند دیگر حتی فرشتگان نمیدانند. ولی هست، این روز آمدنی است، وجود این روز حق هست و از جمله ایمانیات ما است که را خداوند متعال به نام یوم الاخر یاد کرده است. یوم الاخر و بالآخرة هم یوقنون. در سوره فاتحه خداوند متعال میفرماید مالک یوم الدین. یوم الدین یعنی روز قیامت. باز در سوره بقره میفرماید که و بالآخرة هم یوقنون، بر روز قیامت اونها یقین دارن که هست. یا جمله ثابت دین هست. و در روز قیامت چی است؟ یعنی روز پرونده اعمال انسان ها هست. مؤمنا به بهشت می روند، کافرها به جهنم می روند. یا جمله ثوابت دین شد که در این دیگه گنجایش اجتهاد نیست. گنجایش اجتهاد چی معنا؟ به این معنی است که اگر یک نفر بلند شود بگوید که ما میخوایم یک تفسیر نوین به قرآن کریم بکنیم، آیاتی که در رابطه با روز قیامت آمده است مطلبش فلان و فلان هست، او روز قیامتی نیست که ما مسلمانان به عقیده داریم، یعنی منکر میشون از این روز، یا او یک تفسیر دیگری میکنن. این گنجایش نیست در مسائل اعتقادی و در مسائل ایمانیات. و یک نمونه دیگه شب خدمت شما عرض میکنم. مثلا ما مسلمانان به این ایمان داریم که آخرین پیغمبران رسول الله صلی الله علیه وسلم بود. اگر کسی ادعا بکند که نه خیر یک پیغمبر دیگری هم می آید بلکه پیغمبرای می آید، پس ما میگیم که این ادعای کاذب هست. رسالت های الهی به پایان رسیده است. امروز به یک نقطه دیگری میپردازیم دوستان. یکی ثابت دین یا ثابت قرآنی هست و یکی مسائل احکام یا مسائل علمی قرآن است. مسائل احکام یا مسائل علمی قرآن در او اجتهاد ممکن هست. دو میتونه که علما بحث بکنه، علما تفسیرهای مختلف بکنه و مطالب جدید رو اونها
به دست بیارن که یکی از می مسائل عام قرآن که قابل بحث است، قابل تفسیر است، که هر عالم، هر مفسر میتواند دوره تفسیر مختلف بکند و این اعجاز قرآن ثابت میکند که این مسائل علمی قرآن میگویند. مثلا ببینیم که در سوره مثلا ببینید در سوره الرحمن، در سوره الرحمن که یکی از سوره های قرآن کریم هست و در جزء ببینید دوستا باش که ما جزءشو بر شما بکشیم. سوره الرحمن در جزء 27 قرآن کریم هست، بعد سوره قمر و قبل سوره واقعه. در این سوره در آیه 19 خداوند متعال چی میفرماید؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم. مرج البحرین یلتقیان بینهما برزخ لا یبغیان. مرج البحرین یلتقیان بینهما برزخ لا یبغیان. این آیه قرآن است. معنایش چیست؟ مرج البحرین یلتقیان، یعنی خداوند متعال امی دو بحر چی کرده است؟ دریا به حرکت آورده است. بحرین اینجا باز میگه هذا بحر اجاج و هذا بحر عذب فرات. یک آب شیرین هست، دریای دیگر آبش ترش هست. این دو بحر است، آب شیرین و آب ترش. فرق داره با هم، شیرینی و ترشی هر دوش فرق داره، ولی خداوند متعال میگه که این دو بحر با هم، این دو دریا با هم در یک مسیر حرکت میکنن، ولی این دو آب با هم جمع نمی شود، خلط نمی شود. سبحان الله. هر دو یک بحر است، این دو بحر با هم خلط نمی شوند، آمیزش نمی بیند. خب بعد از چه فرمود خداوند متعال؟ بینهما برزخ لا یبغیان. در بین این دو بحر، مرج البحرین گفت یعنی بحرین دو بحر، بعد از گفت که بینهما برزخ لا یبغیان. در بین این دو بحر چیز؟ برزخ. برزخ چرا میگوین؟ برزخ حجاب میگوین، حاجز میگوین. حاجز به این معنی است که مثلا شما یک چیز میگیرین، او مانع یک چیز و دیگر چیز میشون. مثلا ببینین این یک صفحه است، یک صفحه است، این حاجز است در بین این صفحه و صفحه بعدی. این را حاجز میگوین، یعنی مانع یک دیگر میشود. پس در اینجا چی هست؟ یعنی خداوند متعال گفت که این دو بحر که یکی بحر شیرین هست، آب شیرین هست، و بحر دیگه بحر آبش ترش هست، اینها با هم آمیزش نمی بینند، خلط نمی شود. چرا؟ به خاطر از که بینهما برزخ لا یبغیان، در بینشان یک برزخ هست. برزخ یعنی یک حاجزی هست، نمیگذارد که این دو آب با هم خلط شود، در حالی که آب باید زود خلط شود. آب باید زود خلط شود، یعنی باید چرا که طبیعت آب مایع هست و این مایع زود با هم خلط می شود. کسی مانع از شدن نمیتواند، کسی مانع مایع شدن نمیتواند که این خلط شود. علتش خداوند متعال فرمود که بینهما برزخ لا یبغیان. این دو بحر، این دو دریاب چرا با هم خلط نمی شود؟ به خاطر از اینکه در بینشان یک حاجز است که او را برزخ میگویند. برزخ یک حاجزی است. خب این آیه است که در زمان پیامبر صلی الله علیه و سلم نازل شده. صحابه هم موجود بودن. بعد از صحابه مرحله تابعین میاد، بعد از تابعین تبع تابعین میاد و تا امروزه انسان‌های مختلفی آمدن و رفتن، علمای مختلفی آمدن و رفتن. این آیت ها را صدها بار تکرار کردن و خواندن و تفسیر کردن. در زمانهای گذشته این چه قسم تفسیر میکردن؟ بینهما برزخ لا یبغیان، تفسیر عادی میکردن. ولی امروز عصر فعلی به اساس تکنولوژی که دارن و پیشرفت انسان ها، این ثابت ساخته است که واقعا یک حاجز یا برزخ بین این دو آب موجود است که
یکیش آب شیرین است، دیگهش دریا آبش ترش هست، نمکی هست. این دو با هم خلط نمیشه. چرا؟ به خاطر است که در بینش یک حاجز است. امروز علما را دیدن، یعنی در زمان پیامبر هم کسی را ندیده بود، چرا که اونها سفرهای بحری نداشتن و وسایل هم نبود که اونها بتوانند در تمام گوشه و کنار دنیا سفر بکنن و این چیزها رو ببینن. مسائل علمی بود. صحابه و پیامبر صلی الله علیه و تنها اونها ایمان داشتن که این چیزها هست و حقیقت داره، ولی بیشتر و بیشتر در این مسائل نمی پیچیدن که او را بحث بکنن. چرا؟ به خاطر از که در او عصر و زمان امکانات و وسایل کمتر بود. امکانات و وسایل کمتر بود که اونها به او دسترسی داشتن و نمیتونستن که تمام مسائل مثل که امروز علما به تفسیر از او پرداختن، او را یعنی دیدن. امروز علما دیدن ایره، نه تنها به ایمان دارن بلکه ایره کشف کردن. مثلا توسط ویدیوها، وسایل سمعی و بصری و صدا و سیما، اینها پخش شده از هم مردم دیدن. پس این آیه چیست دوستا؟ بینهما برزخ لا یبغیان. این از جمله مسائل علمی قرآن میگوین. علمی قرآن به این معنی است که قابل تفسیر است، تفسیر جدید است. علما تفسیر میکنن ایره به شکل جدیدش، دی کدام مانع نیست. چرا که مجال تفسیر در مسائل علمی هست. شاید ما امروز یک نوع تفسیر کنیم، بعد از سالهای بعدی که انسان ها مسائل علمی بیشتری به او دسترسی پیدا میکنن، تفسیر دیگری بکنن، هیچ اشکالی نداره. اما در ثوابت اشکال هست، او یک تفسیر داره. اما مسائل علمی تفسیرهای زیادی داره. حتی بعضی اوقات شاید یک عالم یک مسئله را تفسیر کرده باشه و عالم دیگری بیاید عکس از او را ثابت بکند. این تفسیر است. یعنی مسائل ثابت نیست که دو گنجایش اختلاف نباشد. یعنی است گنجایش اختلاف دی چیز هست. مثلا در مسائل احکام اکثر علما چی کردن؟ اختلاف دارن در بسیاری مسائل قرآن کریم. در مسائل احکام یعنی اختلاف به این معنی است که در تفسیرش اونها اختلاف کردن. ببینید در سوره بقره یا آیت خدمت شما ما عرض میکنیم، یک آیه است که در اونجا اختلاف فقهی بین فقها موجود است. در مسائل طلاق، در مسائل طلاق علما چی کردن؟ یعنی اختلاف کردن در تفسیر آیت. خدمت شما باش تلاوت بکن. بله، سوره البقره آیه 228. سوره بقره آیه 228 خداوند متعال چی میفرماید؟ اعوذ بالله من الشیطان الرجیم والمطلقات یتربصن بانفسهن 3 قروء. زنهای طلاق شده باید انتظار بکشن 3 قرعه. 3 یعنی 3، قرعه یعنی قروء یعنی 3 قرعه باید انتظار بکشه. این قروء یک واژه عربی هست. چی معنی داره؟ تفسیرش چیست؟ مطلقات خب معلوم است زنهایی که طلاق شده است. 3 را میگوین، این هم معلوم است، دی اشکال نیست. قروء چی معنی داره؟ این آیه قابل بحث است. امام ابو حنیفه رحمت الله علیه میگوید که قروء مرادش 3 حیض است. یعنی 3 بیماری ماهانه است که بالای زنها میان. وقتی که زنها 3 حیض یا 3 بیماری ماهانه را طی کردن، اونها عدتشون پوره می شود، مسئله تمام شد. امام شافعی رحمت الله علیه چیز دیگر میگوید که قروء مرادش طهر هست. طهر یعنی پاکی. وقتی که زن بیمار می شود بیماری ماهانه، بعد از او پاک می شود. اینمی از پاکی میگه چی می شود؟ امی تعداد آغاز می گردد. این تفسیر اختلاف در تفسیر قروء است. این تفسیر اختلاف صحابه بود.
یعنی اختلاف فقها اکثرش اختلاف صحابه بود در تفسیر مسائل علمی قرآن یا احکام قرآن. بعضی ها فکر میکنه که مذاهب اربعه یک دین جدید برای ما آورده. نه خیر، مذاهب اربعه برای ما چی کردن؟ برای ما دین توضیح دادن، بیان نمودن و حتی اکثر رأی همین مذاهب اربعه رأی صحابه هست. صحابه این نظر دادن، صحابه این عقیده را داشتن و امی استنباط کردن از مسائل چی؟ از مسائل علمی قرآن کریم. پس ایره چی میگوین دوستا؟ ایره مسائل علمی یا احکام قرآن میگوین که این قابل بحث است و قابل تفسیر هست. هر مفسر میتواند که او را تفسیر مختلف بکند، خاصتا مسائل علمی قرآن. به خاطر دوستا ما مسائل قرآن و جهان برای شما در همین مسیر تفسیر و ترجمه میکنیم که تفسیر قرآن کریم یا تفسیر علمی قرآن کریم قابل استنباط هست که باید علما هر قدر عمیق بروند، هر قدر بحث زیاد بکنن، به همون اندازه مسائل جدید قرآن کریم برای ما بیشتر و بیشتر بیان میکنم. قسمی که نمونه هایش خدمت شما بیان کردیم. یکی مسائل علمی است، یکی مسائل احکام هست. احکام فقهی مثل که فقها اختلاف داره، هیچ اشکال نداره، قابل اجتهاد است، قابل بحث است. شاید بعضی احکام بود در زمانهای گذشته، امروز علما بلند میشوند یک استنباط جدیدی میکنن در مسائل احکام. در مسائل احکام که امروز ضرورت چنین و چنان هست، این اجتهاد میگوین. اجتهاد میگوین که اجتهاد تا روز قیامت چی است؟ جایز است. پیامبر صلی الله علیه و آله چی فرموده؟ من اجتهد فاصاب فله اجران و من اجتهد فاخطأ فله اجر. یک مجتهدی که اجتهاد کرد، اگر در اجتهادش موفق بود، به حق رسید، این 2 پاداش میگیرد. اما اگر در اجتهادش اشتباه کرد، 1 پاداش میگیرد. 1 پاداش یعنی اون پاداش اجتهاد خود میگیرد که تکلیف کشید، زحمت کشید و یک حکم شرعی را میخواست که استنباط کنه، ولی به حق یا به صواب نرسید، ولی خداوند متعال برش پاداش عملش را میدهد. این را چی میگوین؟ این را مسائل اجتهادی میگوین. پس دوستان عزیز، قرآن کریم کتاب عظیم الهی است که ما باید همیشه در این کتاب باندیشیم، فکر بکنیم و از چشمه های سرشار این کتاب خود را سیراب بسازیم. و صلی الله و سلم و بارک علی سیدنا و نبینا محمد صلی الله علیه و سلم.